100 سال پیش تا امروز قدیمی ترین رستوران های شیراز رو براتون پیدا کردم که زمان توشون ایستاده. تو شیراز رستوران هایی هستن که حدود 100 سال سابقه دارن و هنوز هم بهترین طعما رو میدن. وگرنه 400 کیلو میشه. شیرازی قدیم میگن یه خود واسهشون شیرین جیغ میشه. یه محله خیلی قدیمی و تاریخی که تو بافت تاریخی هم هست. همین الان هم قشنگ گوش داره میاد. با تگرگ یه محلی و یک قرنه که اینجاست. یه قرن اول اینجا کبابی بوده. و طرفدار پر و قرص اینجا خانوما هستن. غذایی با عشق درست بشه قطعا خوشمزه میشه. درود بر شما. چطورین؟ خوبین؟ به یه ولاگ دیگه باجی تو تراول خیلی خوش اومدین. امروز قراره بریم به قدیمی ترین خوشمزه فروشی های شیراز. جاهایی که از روز اول شروع کارشون تا الان دقیقاً توی همین مکانی که بودن و هستن. اولین جایی که میخوایم با هم دیگه ببینیم پاتوق راننده کامیونا بوده. بزن که بریم. مجموعه ده بزرگی رو داریم که تو خیابون فرزدقی قرار گرفته. از بلوار فراشبندی میتونین بیاین. خدا رو شکر تو لوکیشن هم سرچ کنید هست. همونطوری که میدونین تو این ولاگ اومدیم بریم نوستالژی بازی و خاطره بازی و اولین مجموعه‌ای که بهتون پیشنهاد میکنیم اومدید شیراز حتما بیاین از نزدیک لمسش کنید. مجموعه ده بزرگیه که پر از خاطره و تصویر و طعم نوستالژی غذاست. بفرمایید داخل. بله. مجموعه ده بزرگی بیشتر از 50 ساله که قدمت داره. این تصویرهایی که میبینید تصویر تمام پهلوانای شیرازه که طی این سالها جمع‌آوری شده. اینجا مجموعه ده بزرگیه، یکی از بزرگترین و معروفترین غذاخوری های شیراز. از سال 1352 تأسیس شده و تا سال 1398 فقط تأسیس آقایون بوده و سفره خونه و قهوه خونه طور بوده. ولی از 98 به بعد خانواده ده بزرگی تصمیم میگیرن که اینجا رو طوری فراهم کنن که خانواده ها هم بتونن بیان لذت ببرن و طرفدار پر و قرص اینجا خانوما هستن. یه چیزی که تو مجموعه ده بزرگی خیلی منحصر به فرده شربت‌های آب لیموشونه. اینجا رو نگاه کن. با تگرگ یخ یه شربت با طعم نوستالژی برات سرو میشه که اصلا نمونه‌شو من ندیدم و نخوردم. حجمو نگاه. یه پارچ شربته. یعنی یه دونش برای 2 نفر قشنگ بسته. چطوره؟ طعمش عالیه، عین شربت آبلیموهای خونگیه. یه موضوعی که هست اینجا همیشه شلوغه، یعنی اصلا اینطوری نیست که الان ما اومدیم شلوغ باشه. همیشه چه برای صبحانه چه نهار همینقدر مشتری میره و میاد، چون واقعا مشتری مدارشون خیلی خوبه. در مورد این یخنو یه توضیح بدم. اینجا قبلا تنور بوده و توش نون میپختن، ولی به خاطر اینکه حجم کار خیلی زیاد شده الهی شکر اینجا دیگه تنورش بسته شده. یه تنور بیرون دارن که فقط جهت گرم کردن نونه، نه پخت نون. یعنی اینجا دیگه پخت نون انجام نمیشه. املت 2 نفره با شربت آب لیمو 420,000 تومان.
با سبزی و پیاز و لیمو. شعرهایی که رو دیوارای اینجا دیدیم با غزاله خیلی جالب بود. مثلا نوشته فرزندم اگر میخواهی در زندگی سختی نکشی باید خیلی سختی بکشی و همین جمله جالبه هم خیلی عمیقه. یه شربت آب لیمو دادم دست غزاله، قشنگ با خودش اونجا سرگرمه. وای اگه بدونید چه بوی غذایی داره اینجا میاد. یه خبر خوب الان بهم دادن. گفتن برای تدیک سرو کنیم. گفتن اگر که آب گوشت و اینا روش نیست. گفت نه نیست، ما خورشتمون بدون گوشت پخته میشه، بعداً گوشت بهش اضافه میشه. الان یه تدیک داریم که با قیمه بادمجون و اینا قراره روش بخور. وای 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 وای. این همون تهدیگیه که غزاله واسش قش کرد و اینم یک غذای گیاهی. اسمش ترکی پلوه. اینجا با گردن سرو میشه، با کلوده سرو میشه و چیزای دیگه، ولی خب برای ما بدون پروتئین سرو کردن و اینکه داره بازی میکنه با دورچینشون هم که خیلی جذابه واقعا. طبق پیشنهاد خود آقای ده بزرگی که باشون صحبت کردیم این بود که این پلو ترکی گزینه خیلی خوبی برای ماست و اینکه خورشتاشون چون بدون گوشت سرو میشه، یعنی بدون گوشت سرو نمیشه، گوشتش جدا پخته میشه و بعد به خورشت اضافه میشه بدون هیچ آب گوشت و اینایی و خورشتا رو ما میتونیم سفارش بدیم، ولی دوست داشتیم که پلو ترکی امتحان کنیم چون قیافش خیلی هیجان انگیز بود. البته که تدیک داریم با خورشت قیمه بادم، کشمش داره، گردو داره، دیگه چیا داره؟ پیاز داره. آره خلال پیاز خلال شده داره، گردو و کشمش و زرشک داره و زعفرون هم که یه عالمه روش هست. و اینکه جاتون خالی، اصلا دوست نداشتیم دلتون رو آب کنیم ولی قطعا آب شده. و اینکه نوستالژی هر شهری مثل پیاز هر شهری میرید اونجا باید برید تو اون قسمت غذاشو بخورید حتما. برو بریم. یعنی واقعا حیف که من 5 سال شیراز زندگی کردم و اینجا نیومدم، وگرنه 400 کیلو میشدی. وگرنه 400 کیلو میشدم. واقعا فوق العاده است، بدون هیچ تبلیغی واقعا میگم فوق العاده است. از لحاظ حجم غذا بهتون بگم که من و غزاله یه پرس سفارش دادیم و به اندازه یه پرس هم زیاد اومد و ما واقعا در حد توان خوردیم و این زیاد اومد. حجم غذاشون زیاده، اینو در نظر بگیر. اگه کم خوراکید اشتراکی سفارش بدید. کنارش هم شربت آب لیمو حتما بخورید چون یه طعم خیلی دیگه ایه، یعنی یه طعم خیلی دیگه ایه، فارسیم کم شد بود. یه طعم خیلی خاص دیگه. آقا شاپور از پرسابقه ترین و خوش دستپخت ترین آشپزای این مجموعه هستن و دوست داشتم که خودشون بگن که چند وقت اینجا کار میکنن. در خدمت شما هستیم به نام خدا. منم خدمت شما که عرض کنم 29 ساله که اینجا هستم. از سن 22 سالگی اومدم اینجا و تو همین غذاخوری بودم. اوایلش هم قهوه خونه بود، قلیون بود، آقایون می اومدن، مشتی های قدیمی اکساری که میبینی می اومدن. بعد دیگه شد غذاخوری. حالا هم که داریم میبینیم دیگه میان مشتری بیشتر، خانواده میاد و ما در خدمت همه عزیزا هست. دست شما. چجوری املتاتون انقدر خوشمزه است آقا شاپور؟ این دیگه فوت و فن کوزه‌گریه. یه دوره خصوصی بذار به ما هم یاد بده. ما خیلی املت دوست داریم. نفهم و شکست نفسی میفهم. واقعا ممنونم. خواهش میکنم قربان شما. هیچی والا دیگه به هر حال هی تجربه که سال به سال اضافه تر بشه
به هر حال یه خورده سالی یه تجربه هم که آدم به دست بیاره به هر حال تو 30 سال یه خورده با تجربه تر از که یه سال 2 سال اومده میشه وگرنه هیچ کاری ما نمی‌کنیم. ولی خب ربمون خونگی درست میکنیم، گوجه چرخ میکنیم، ادویجات در 20 رقم ادویجات و سیر و فلفل قلمی، فلفل دلمه، پیاز، آبشن، پودر آبشن، نمک، زردچوبه، فلفل قرمز، فلفل سیاه، اینا رو بهش اضافه میکنیم، میپزیم، بعد رب به یکم بهش اضافه. فکر کنم عشق و علاقه هم بهش میزنید دیگه بله که بله خوشمزه بله. تر اصل آشپزی همونه، عشق و علاقه. اگر غذایی با عشق درست بشه قطعا خوشمزه میشه. دست شما در نکنه. قربان شما، مرسی ازتون، در سلامت خدمتتون. باشید. قربون مرسی. شما. خب نظرتون درباره ده بزرگی چیه؟ یه نفر عالیه؟ همه؟ زیاد میایید اینجا؟ هر هفته 2-3 بار. خب نوش جونتون. معلومه که بشقاباشون هم خالیه، حسابی دوست دارن اینجا رو. بچه‌ها بریم یه دسر خوب بهتون معرفی کنیم تو منطقه رودکی خیابون فردوسی. حله؟ شیراز شهریه که همه کوچه و خیابوناش یه عطر و طعم خاصی ها داره. شهریه که سالهاست به خاطر غذاهای خوشمزه و معروف و اصیلی که داره زبان زده هم است و یه سری از طعمای قدیمیش هنوزم پرطرف داره، مثل کلم پلو، قنبر پلو و فالوده شیرازی. شاید اگه بیای شیراز همه بهت بگم فالوده شیرازی پشت ارگو بخور یا برو کنار سعدیه فالوده شیرازی بخور. راست میگن اونجا هم خوبه، ولی من میخوام بهت امروز جایی رو معرفی کنم که به ظریف بودن و نازک بودن و خوشمزه بودن رشته های فالودش خیلی معروفه. پس بزن که بریم. خیابون فردوسی، نبش 16، تک فالوده جوانمردی، از قدیمی ترینای شهر شیرازه. سال تأسیس 1349. خب ما اومدیم اینجا فالوده جوانمردی، یه فالوده بستنی و در واقع یه فالوده شیرازی و یه هویج بستنی سفارش بدیم. من گفتم یه سری توضیحات هم خودشون برامون بدن و مراحلش رو براتون ویدیو بگیرم. این خانم که دارید مشاهده میکنید سفارش فالوده دادن و هویج بستنی و فالوده معروف جوانمردی. بریم واسه سروش. همه چی وزن میشه اینجا. آره. خب این قاشقتون داستان نداشت؟ این قاشقی که الان ما بهش کار میکنیم قاشق بستنیمون هست و اصطلاحاً یه خورده تیز هست لبه هاش. بله. که بتونیم راحت‌تر کار کنیم. ولی قبلا که کار میکردیم در گذشته زمانی که پدر خودشون مغازه تشریف داشتن با این اسوم مسی کار میکردیم. هم از لحاظ خواص خیلی بهتر بود ولی نسبت به اون یه خورده سنگین تر بود. آره. درست. چند ساله الان شما اینجا مشغولی؟ یعنی اینجا پاورجاه؟ آره از دهه 40 داخل خیابون فردوسی نبش کوچه 16 از دهه 40 فعالیت داشتیم. الان این یه لیوان هویج بستنی چنده؟ الان قیمت‌ها که تقریبا حدود یه 20 روز عوض شده یه خود افزایش قیمت داشتیم. هویج ساده شده 100 تومان و اون هویج بستنی شده 125 تومان لیوان بزرگ. چقدر عالی واقعا. از اول همین جوانمردی همینجا بوده دیگه. آره ما شعبه دیگه نداریم، تکواله جوانمردی خیابون فردوسی. شغل پدر رو شما ادامه دادید؟ آره دیگه آمدیم مشغول به شغل پدر شدیم و خدمتتون هستیم. خدا رو شکر ویدیو میگیریم همه. بله. یه فالوده هم اگه لطف کنید کوچیک. چشم. ممنون میشم. خوشمزه است؟
میکروفون نداری بگو من تایید کنم. من راحت بدون میکروفون فقط دارم میگم. نوش جان. خدمت دست شما درد نکنه. عرقیات آبلیمو. یعنی اصلا طعم بستنیشو که نگم براتون. بفرمایید. طعم بستنیشو که اصلا نگم براتون، واقعا خوشمزه است. من از این بستنی‌ها که کش میاد خیلی جا خوردم ولی هیچ وقت دوست نداشتم، ولی این عالیه. هویجش هم که اصلا فرشه واقعا. حالا میریم برای هر جا غذا خوردید دسرتون رو بیاید اینجا. دسر رو بیاین اینجا واقعا. خب اینجا آب لیمو میریزیم توی فالودمون. من پر آب لیمو دوست دارم. این عرقه چیه؟ عرق بیدیمشک و نسترن. عرق بیدمشک و نسترن. این هم میریزیم و بریم برای تست. من که فالوده خور نیستم ولی تو فالوده خوری؟ من فالوده خورم. خواهرم خیلی فالوده خوره، میاد شیراز روزی 3-4 تا فالوده میخوره. بعد صبحونه، قبل نهار، بعد نهار. امروز داری تستر در میاری. من همش پشت دوربینم، تو داری خوشمزه ها رو تست میکنی. الان منم میام دیگه، قبول نیست. خیلی خوشمزه است. کلیه شربت‌های شیرازی قدیمی رو ما خودمون تولید میکنیم و 100% خونگی بدون مواد نگهدارنده و بدون افزودنی. شربت بهلیمو هست با آب به هست، شربت سرکه شیره هست که یک شربت شیرازی قدیمی هست و شربت سکنجبین، دیگه شربت گلاب زعفران، بهار نارنج و کلیه عرقیات معطر هم به صورت دست اول خدمت عزیزان عرضه میشه. چقدر عالی واقعا. بهلیمو چنده؟ باز اینا هم همش قیمت‌های قبل از همون هولوش کیلوی 200 تا 210 تومان است. 200. آره. آقای جوامردی میگن فالوده چجوری درست میشه؟ نگاه کنید خود اون نشاسته که مغز گندم هست، بله. اون مایه اصلیش هست، یعنی مغز گندم که به صورت نشاسته در میاد و با آب در آب حلش میکنن و به صورت رشته رشته میپزنش، به صورت رشته رشته درستش میکنن. حالا اون رشته هرچی ریزتر باشه کیفیت کار بهتر میشه، موندگاری بیشتر میشه و این فالده‌ای که ما درست میکنیم تا 1 ماه داخل فریزر بمونه هیچ مشکلی نداره. آره اصطلاحاً حالت یخزدگی پیدا نمیکنه و هرچی که درشتر باشه اون به قول معروف شیرازی‌ها نمیپسندن و اصطلاحاً دیگه از حالت فالوده خارج میشه. آره. میشه رشته آشی احتمالاً. حالا جالبه، من واقعا تا حالا فالوده نخورده بودم، نگم تا حالا، یادم نیست اصلا آخرین بار کی بوده و هیچ وقت دوست نداشتم. شاید یه علتش همین بوده، شاید رشتهش ضخیم بوده، ولی الان که اینو خوردم خیلی خوشمزه بود. ما موقعی هم که وارد شدیم یه آقای محسنی تو مغازه بودن، سفارششون رو گرفتن داشتن میرفتن، دیدم من دارم ویدیو میگیرم، گفتن اینجا از بهترین فالوده یا شیرازه، اینجا خیلی خوشمزه است، ولی قبول نکرد تو ویدیو بیاد همینا رو بگه. من از طرف اون گفتم. آقای جوامردی چرا با آب لیمو میخورن فالوده رو؟ نگاه کنید این زمانی که خود ما میخوایم درست کنیم بهار نارنج و گلاب میکسش میشه خودش خیلی معطر هست. حالا بعضیا یه خورده اون شیرینیش مثلا واسه شون زیاد است، یا اصطلاح شیرازی قدیم میگن یه خورده واسه شون شیرین جق میشه، یه چند قطره کوچولو آب لیمو اضافه میکنن و طعم اون ترشیشو تست میکنن. چقدر عالی شیرین جق میشه، یعنی خیلی شیرینی تو ذوق میزنه. آره شیرینی زیاد هست، شیرین جق میشه. من اینو یاد گرفتم اگه یادم بمونه. اگه تا اینجای ویدیو اومدی و ما رو سابسکرایب نداری لطفاً سابسکرایبمون کن، لایک و کامنت یادت نره که از دیدن و شنیدن نظرات تو خیلی خوشحال میشیم و ما رو به دوستای گلت معرفی کن، چون این کار تو به بزرگ شدن و رشد کانال ما خیلی کمک میکنه و اگه دوست داری بیشتر از ما حمایت کنی از دکمه تانکس استفاده کن. خب از اونجایی که ما داریم منفجر میشیم گفتیم که این مسیر رو با هم دیگه پیاده بریم از خیابون فردوسی به سمت خیابون رودکی که لوکیشن بعدیمونه و توی این مسیر شما هم باید همراهمون باشین.
مسیرمون به اینجا برخورد کردیم. یه عالمه فرش هست و دست بافت. بله درود در شما. البته صدای سازشون هم میومد، الان دیگه ساز نمیزنم. این الان 150 میلیونه؟ دو تا به هم چسبیده است، مثل خورجینه. چجوریه؟ خورجینه چمدون عروس دامادای عشایر بوده. آخه چمدون عروس دامادای عشایر بوده. چقدر قشنگ. خیلی قشنگه. این الان چه طرحیه؟ این نقشه نیریز قدیمه، توضیح خودمون هست که امضا پایینش امضا الف هست، پشم دستریس رنگ گیاهی هست به و این نقشه بوده داره خیلی قدیم بوده، ما دوباره بازآفرینیش کردیم. بسیار ما عالی. کلاً یه حجره دیگه داریم تو بازار، کارهای قدیمی رو بازآفرینی می‌کنیم. عالی. این اطلاعاتشون هست برای فرشایی که نشونتون دادیم. بچه‌ها یک کبابی هست تو خیابون رودکی به اسم کبابی رودکی که به گفته محلی‌ها یک قرنه که اینجاست. الان می‌خوایم بریم ببینیم که چه خبره. منتها ما چون گیاهخوار بودیم اینجا نمیتونستیم نهار بخوریم. نهارمون رو که همراهمون بودین. الان یکم از تایم نهار گذشته ولی میریم که ببینیم چطوریه اینجا. درود در شما. سلامت باشید. وقتتون بخیر باشه. قربونت برم. قربون شما. زنده باشید. سلامت بشین. دایی چند وقت الان اینجا به راهه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الان یه قرن اول اینجا کبابی بوده. به به. پدر اون بوده. تقریبا بعد در 12 سال گذشت دیگه را به رحمت خدا خودم اومده. خدا رحمتش الان 85 سالم سنمه. خدا حفظتون کنه. دلونم میخواد شغل رو هم دوست می‌داریم، نه می‌بریم. می‌سازیم. آخه خدا بهتون قوت سلامت بده، باشید، زنده سلامتی باشید. بده. دلونم شما به عنوان یکی از قدیمی ترین کبابی‌های شیراز جز معروف ترینایی. خب موقع خودم اومدم اصلا این خیابون هیچی بود. آخه خیابون رو دیگه داشتن زیرسازی میکردن. بله. الان یه 80 سال میگذره خیابون کشته شده. خدا حفظتون داخل کنه. نه. خب منوتون چیه دایی؟ فقط کبابه. فقط کباب فقط کوبیده است، کباب درسته؟ کوبیده است، بله. سیخی چنده؟ پرسش 280 تومن. یه پرس میشه دو تا سیخ. کباب، گوجه، نون 280 تومن. 280,000 تومان. بله. چقدر خوش قیمته. نظر ای بابا. مرسی. دیگه نمیخوام ببینید چه کارگر ندارم. بله. او پولی که میخوام بدم کارگر اوریج بدم رو رو قیمت رو مناسب یه تر کردید. مقدار تنظیم باشه. خدا خیرتون بده. سلامت باشید. سلامت دلم باشید. نمیخواد بگوشتن آره بد حتما. باشه. واقعیت همون برامون میزنی؟ آچر نمیزنی؟ مرسی. کباباتون هم فکر کنم با اون سماقی که روش میزنید معروفه دیگه. اون داره صفراشه. چربی رو از بین میبره. چربی رو آره. چربی رو از بین میبره. یه نوع که نون بیاد شروع میکنه. 9 که نون بیاد شروع اصلا میکنه. یک سرن سمت هفت شب. خدا حفظتون کنه. به به. دست شما درد نکنه. ممنون، متشکرم. فکر کن 80 سال اینجا باشی، تازه از قبلش هم باز پدرت اینجا بوده. خیلی ها، تصور کن یه دقیقه چشماتو ببند. انقدر دایی بامزه و شیرین و خوش انرژی و اصلا خیلی خیلی انرژیش خوب بود واقعا. دوست داشتم بشینم اینجا واقعا غذا بخورم ولی خب برام نبود چیزی. دست و پاش بسته بود. دست و پام بسته بود، یعنی دوست داشتم قشنگ طعمش رو که عشق توی غذاشه خودم امتحان کنم و تست کنم. حالا ما گرفتیم میبریم برای صبحان که اون با عشق تست کنه. خلاصه که حتما اینجا بیایید. میدونم خیلی کبابی زیاده، خیلی رستوران
شاید معروف و برند و اینا زیاد باشه، ولی حس و حال و وایبی که اینجور فضاها و لوکیشن‌ها که قدمت تو در و دیوارشه بهتون میده، اون انرژیه جای دیگه بهتون این انرژی رو نمیده. دقیقاً. خب اومدیم محله سنگ سیاه شیرازی، محله خیلی قدیمی و تاریخی که تو بافت تاریخی هم هست. اگر خواستید بیاین اینجایی که الان میخوایم بریم که یکی از قدیمی ترین آب میوه، آب هویج فروشی ها و فالدگی های شیرازه، به نظرم پیشنهاد میکنم با اسنپ بیاین، چون کوچه ها خیلی پیچ تو پیچ و تنگ و ترشه و جای پارک هم گیرتون نمیاد مگر اینکه خوش شانس باشید. بنابراین یا با اسنپ بیاین یا با اسنپ بیاین. بریم ببینیم چه خبره. بزن. اینجا کوچه مغنی ها، توی لوکیشن بزنید سنگ سیاه میارته توی این خیابون و از محلی ها بپرسید میخوام برم کوچه مغنی ها، بهتون آدرس میدن که برسید به اینجا. مثل خودشو در بین خودشون هم بیشتر مطلعن. گرچه حجیت شاید نداشته باشه اما عبرت آموز. یکی دیگه از جاهایی که نوستالژیه و خفنه و باید تو شیراز بیاید اینجاست. عرقیات یاس. اینجا یه چیز هول و هوش 100 ساله که قدمت داره، توسط پدرشون و الان پسر داره اینجا رو اداره میکنه و کلیت بنا یه چیز هول و هوش 230 سال 250 سال پیش از سقف گنبدی و معماریش میشه فهمید که برای اون زمانه. حالا بیایید داخل، حال و هوای داخلش یه چیز دیگه است. یه شربت سرکه شیره میخوام پیش آقای جوانمردی سفارش بدم که کلی هم خاصیت داره، به نوشابه قدیم هم معروفه. حالا ببینیم چطور سرو میشه. آقای جوانمردی، خاصیت این شربت سرکه شیره چیه؟ قدیما به جای نوشابه سرکه شیره سر سفره بوده که هم خوشمزه هست هم برای سلامتی خیلی مفیده. خواص چربی سوزی داره، خنک صفرابره و شیرینیش هم از شیره انگور تهیه شده، دیگه شکر درش به کار نرفته. سالم و طبیعی. بله، هم خوشمزه هست هم دارو هست. این با سکنجبین فرق داره؟ سکنجبین با شکر هست، سرکه شیره با شیره انگور. با شیره انگور. یه شربت دیگه هم داریم سرکه انگبین که اون با عسل هست. بله. دست شما در بند. الان تپش معتدل میشه یا خنکه خنک؟ و واسه داره برای کسایی که دیابت دارن، قند دارن، به خاطر که شیرینیش طبیعیه ضررش کمتره. میکروفونم دست من. میخواد بدم تست کن؟ نه بذار. حالا سرکه شیره هرچی آبش خنک‌تر باشه لذیذتره. من تا حالا اینو نخوردم، یعنی اینو تا حالا امتحان نکردم. خیلی خوشمزه است. من همون طعمش سکنجبین رو حس میکنم، طبیعیه دیگه. بله. فرایندش همونه، فقط شکرش طبیعیه. با شیره خیلی انگور خوشمزه است، با شیره انگوره. سرکه و شیره، سرکه شیره. واقعا خوشمزه است. خیلی قشنگن، همه گزیده و خیلی بامزن. آیا منظور خاصی بوده، مثلا یه چیزی که ازش یه عبرت آموزی بوده؟ خیلی هاش حدیثه، مثلا این هر کرا نیست ادب لایق صحبت نبود، شعر حافظه و سخن مولا علی هست. بله. که بیت اولش حافظا علم و ادب برس که در مجلس شاه هر کرا نیست ادب لایق صحبت نبود. بعض وقتا یه جمله کوتاه تاثیر خیلی زیادی داره. بله. خیلی حرفا درش هست و شیراز و دیگه شعر و شاعری و بله، شیراز میطلبه. بله. در صف دشمنان کسی جز آشنا نیست. بله. این خیلی راسته. تا حرف از صداقت شد
صداقت. اینجا هم یه سقف گنبدی خوشگل داره و اصلا خیلی حال و هواش قشنگه. واقعا ممنون ازتون. بافت قدیم آرامش خاصی داره. گلش، خاکش با مابقی جای شیراز باز فرق داره. بله واقعا. چطوری؟ دیگه وقتی که جوش میاد بو عطرش تا آخر کوچه. همین الان هم قشنگ بوش داره میاد بوی نه که اضافه میشه بو عطرش میپیچه. اینم عرق کاسنی که با شیره شکر سرو میشه. میبینم که 7 تا سرکه انگبین گرفت. نه شیر سرکه. آره سرکه شیره خودشون گفتن. سرکه شیره. 7 تا سرکه شیره گرفتیم و امیدوارم که شما اومدین اینجا حتما از اینا بگیرید و تجربه کنید. امروزمونم بعد از یه روز کاری به پایان رسید و ما هم که نقطه امنمون بازار حیات بازار وکیله. میخواستم یه موضوعی رو بگم، اینکه شاید وقتی یه مسافرت به یه شهری میرید خیلی رستوران‌های مدرن و قشنگ یا معروف یا دم دستی سر کوچه یا حالا آب میوه‌ای نزدیکتون باشه، ولی شما میرید اونجا فقط یه نوشیدنی میخورید و یا یه غذا میخورید میایید بیرون. منتها جاهایی که ما بهتون معرفی کردیم یا جاهایی که مشابه این فضاهاست جوریه که شما میبینی نیم ساعت 1 ساعت تا اونجا رانندگی میکنی میری، اما انقدر بهت حال خوب میده. توی اون 2 دقیقه‌ای که اونجا نشستی اون 1 ساعت رو میشوره میبره و تاریخ داره و آدما حالشون خوبه اونجا، همه یه لبخندی دارن. خلاصه خیلی حس قشنگه. رو این حساب خیلی بهتون پیشنهاد میکنم که این جور جاهای هر شهری رو میرید مثل پیاز اون شهره امتحانش کنید. لوکیشن های نوستالژی هر شهر مثل پیاز هر شهر. و اینکه ممنون تا اینجای ولاگ همراهمون بودین و بهمون بگین، کامنت کنید که اگر اومدید یه روزی شیراز اول کدوم از اینا رو امتحان میکنید. مرسی از اینکه همراهمون بودین. بدرود.